این دوستان اصلا سیر نمیشه، این چشم راستش کوره. باری یه وقتی آدم اینجوری میترسه. ببین چیه. سلام آقای شجره، خوش خوبی؟ آمدید. سلامت باشید. خوش آمدید. خوش آمدید به بخش باهوکلات. بنده ملک دینار شجره هستم، متولد 1332. دوستان باهوکلات خیلی جای قدیمیه. اگر باور بکنی که قبل 80-90 سال هند و پاکستان که با هم بودن 70 تا دکان هندی بغل پاسکا بوده. عربا آمدن اینجا تجارت کردن، جو، گندم، پشم، موز، ذرت خریدن. کار مردم اینجا از اول هم دامداری و کشاورزی بوده، هنوز هم همون کاره. ما شمال نزدیک سپر مرز پاکستان هستیم، فاصله 50-60 کیلومتره. دوستان بنده 23 سال 24 سال هست که با محیط زیست افتخاری کار میکنم. 9مین سال به این تمساح پوزکوتا ما میگیم گاندو. به این تمساح پوزکوتا که غذا میدم به هزینه خودم. هیچ ارگانی به ما کمک نمی کند، نه بیمه نه کمکی، نه. کفش محکم بپوشم اونجا، به همه مسافرها بگن کفش پوشید، چون که یک دفعه همین جولی که من میگم که دمش بریده بودن، این حسودی دنبال من افتاد، شیب بود، دندانش افتاد بالا کفشم اینجا. این خدا به من نجات داد. یک دفعه دوستان یک گرفت دیگه خداحافظ، یعنی گرفت دیگه خداحافظ، دهنش قفل میشه. فشار فکش 1 تن 1.5 تن. وقتی که دهن خوشی میبینه اینطور بسته میشه، قفل میشه، هیچ کس نمیتونه دهنش باز کنه. بله، آدم هوشیار باید بترسه. اونی که نمیترسه جان خوش تو خطر میاندازه. خیلی حیوان خطرناکه و گوسفند شکار میکنه، سگ شکار میکنه. اگر شما باور میکنید شتر هم گرفته. وای من میترسم نمیام. نه این قصه رو باید بفهمیم. ببین چطوری شتر که رفته که آب بخوره، گرفته دماغش کشیده تو آب، هر کاری کرده نتونسته سرخوش بیاره بالا، خفه شده. آب خیلی ترسناکه. بله آبه ولی اونا وحشی هست، نه اینا کوچولو. این دوستان اصلا سیر نمیشه، این چشم راستش کوره. ببین دهنش، این با هم غاز میگیرن. دوستان گاندو حیوانی هست دوزیسته، هم تو آب زندگی میکنه هم خشکی، تخم گذاره. جفتگیری مال اینا اول اسفند ماه شروع میشه. در ایام جفتگیری، در ایام تخم گذاری، در ایام بچه آوردن، موقع غذا دادن خیلی خطرناک است. دوستان اینا که تخم میکنن، تخمه خودشون میگذارن داخل لونه یا بوته، ولی همیشه مراقبتشون هستن نوبتیه. بعد 2 ماه تخم اینا بچه میشن. طول بچهشون 25 تا 30 سانته. اگر بچه زرنگ باشه خودشون میرن تو آب. اگر ضعیفن مادر تو دهن میکنه میبره تو آب. شما شنیدید که گربه نر به بچه ماده کوچولو را میخوره؟ گاندو همین خصلت داره. از من پرسیدن که برای چه بچهشون میخوره؟ به این خاطر که نر آمادگی داشته باشه برای سال آینده جفتگیری. اگر نخوره نر ضعیف میشه. غذا میخوره استفراغ میکنه میده به بچه ها. همراه مادر هستن، مادر آموزش میده بهشون، همیشه لب آب هستن. ماهی 5 سانت 8 سانت میگیرن میخورن تا بزرگ بشن، مثل توله گربه و سگ و اینا تا زندگی خوششون ادامه بدن. خیلی حیوان خطرناک است تو آب. بیرون هیچ وقت دنبال انسان دوستان نمیافته. این میاد بیرون لب آب 50 سانت 1 متر میخوابه، کوچکترین صدای بشنه فورا میپره میره تو آب. آقا شجره مثل تمساح شدی، خودت هم خود ترسناک نکن، شدی. اینو میگه این اون داره چیزی اذیت میکنه. اصلا اینطوری مثلا از آزمان میترسه، خیلی میترسه، نه کم. الا همون زمانی که ما گفته این همیشه میره تو آب سنگر میگیره، بیرون هیچ وقت دنبال انسان دوستان نمیافته. ولی بالا تخماش موقع جفتگیری بالو بچهش نروید. این 3-4 ماه خطرناکه. بله دوستان گاندو زبان نداره. خیلی نمیفهمه که زبان داره یا نه.
دندان بریده نداره، دندان جونده نداره، فقط دندان گیرنده داره. هر غذایی که ما بهش میدیم غورت میکنه، میبله. فشار فکش 1 تن 1.5 تن. هر وقتی که دهن خوش بست قفل میشه، هیچ کس نمیتونه دهنش باز کنه. چشمش فیلک 2 تا 3 تا پوشه داره. وقتی که رودخانه آب میارد آب گلالو میشه، چشمش کور میشه، اذیت میشه، عصبانی میشه، چند روز دیده نمیشن. دماغش در پوشه، سوفاپ داره، باز میشه بند میشه، باز میشه بند میشه. عمر میکنن 50 تا 60 سال. بزرگترین گاندو ما داریم 3 متره. نر ماده شناخته نمیشه الا ببینید موقع جفتگیری یا سونوگرافی بکنید و شناخته نداره هیچ. فقط ما 3-4 تایی که میشناسم که جلو من جفتگیری کردن. بله، جفتگیریش هم تو آب جفتگیری میکنه هم بیرون میکنه. بنده همیشه میرم تو نوبندیان غذا میخرم، گوشت مرغ میخرم میارم اینجا، پاک میکنم، تکه تکه میکنم، بسته بندی میکنم، میگذارم داخل فریزر. هر روز 2 تا 3 تا کاغذ که هر یکیش 8-9 کیلو میشه میارم بیرون تا نرم بشن، میرم به گاندوها میدم. بنده 2 تا فریزر دارم فقط مال گاندوهای. بله. وای من میترسم. پشت من باش، نترس. برای چی میترسی؟ نترس. میگم آقا شجره این خیلی وحشی بود، از اون به اون بچه بدی. اون خیلی چیزتر حتما اینطوری میکنه. همون خیلی این نه، این دهنشو باله. 2 تا 3 تا بعد بیا نزدیک پشتار من، بیا اینجا پشتار من با اینجا. شما دوری غذا نمیرسه. چه خوبه دیگه. نمیرسه، چوب نمیرسه. حالا برو. وپس. حالا بیا این آرامه. نه اون یکی میاد. نمیاد. دیگه نمیاد. بیا. نمیاد. آقا شجره رو میشنن میاد بیرون. چجوری این مجسمه وایسادی که غذا رو براش آماده کنه. به همه صدا میزنم جولی. اسمش جولیه؟ به همه صدا میزنم جولی. ولی اصل جولی همون یکی را که دمش بریدم، 20 تا دمش کمه، چشم راستش هم کور کردن. بله، هادمای اسود. چطوری کورش کردن؟ پوش کردن، با صدا زدن که بیا بهت غذا میدیم، آمده با تفنگ بادی ساچمه میزدن، چشمش کور کردن. چشم راستش کوره. دمش هم 20 سانت کمه، از اینجا تا اونجا 3 متر میشه. صدایی دارم به خودشون میگن این صداشون هست. مدفوع میکنه همیشه بیرون آب، ولی مثل گاو گوسفندی گاهی میکنه. بله. با حکولت 1000 سال، 200 سال، 300 سال که اینجا گاندو هست، ولی هنوز تو روستا نیامدن. الا آب تمام بشه شاید، ولی هنوز به باقلاتی آسیبی نرسوندن. حداقل دمشو لمس کنیم. بیا اینجا. لمسش کن. نزدیکتر بیا. کاری به کارت نداره، درست لمسش. نزدیکتر بیا. وای چه کاریه وقتی آدم اینجوری میترسه. نه بزرگای ما به ما گفتن میگه گاندو برکت آبه، کسی که گاندو رو بزنه بکشه آب خشک میشه. این جلو ما شد دوستان. وقتی که انقلاب شد اصل آزاد شد، کشور به هم خورد. همه اصلا داشتن گاندو رو الکی نشانه زدن که گلوله ما به گاندو میخوره یا نه. زدن و رودخانه آب خشک شد، همون رودخانه ذخیرش رفت که رفت. 2 سال اینا رو بدون آب نگه داشتم. شب همیشه آمدن تک تنهایی به اینا رو غذا دادم. بعضی موقع 5 تا 6 تا 2 تا 17 تا آمدن دور من تو محاصره بودم، گفتن چطوری در برم. اینو که میبینی اون کوچولو بود، اینقدر بود اون موقع.
موقعی که من داشتم غذا میدم این شب آمد مثل توله گوسفند سر خودش بلند کرد نفهمید که چیه، چون که لامپ داشتم، شب بود. اون 9 سال میشه که با ما 8 سال 9 سال اون یکی. اینا بلوغی به 7-8 سالگی به بلوغی میرسن. انگشتا مال دستش 5 تا 3 تاش ناخن داره 2 تا نداره. انگشتا مال پاش 4 تا 3 تاش ناخن داره یکی نداره. ولی بین پای مال انگشتا ببین پرده داره، چادر داره برای خاک پرتاب کردن، نه برای شنا. این که وقتی که میخواد شنا بکنه دست پاش رو میخوابونه با دم شنا میکنه. هر زوری دوستان داخل آب یا بیرون با دم میزنه، با دم میزنه. بله دوستان، این همیشه حالا که هوا سرده آفتاب میگیره میخوابن. این همون زمینه که باغ موز بوده دیگه. بنده باغ خودم از دست دادم به خاطر گاندوها. بنده خودم انبه خوردم، هستی اینا را به دست خودم کاشتم. 24 سال شه. بعد 9 سال 10 سال بار میداد، سالی 1 بار میده. ما بیشتر اینا رو میچینیم برای ترشی. ولی پارسال این درختها خواب زمستانی نداشتن، 1 شکوفه هم نیاوردن. حالا امسال ببینید که بعد 1 ماه که موقعشه که شکوفه بیارن ببینید چی میشه. یعنی اینه بو بگیر ببین چیه. لیمو. لیمو به به. آقا شجر خیلی خوش گذشت امروز کنارتون. اینجا خیلی قشنگه، هم باغتون هم دیدن گاندوها. بنده هم خانواده من خیلی خیلی خوشحال میشیم ما دوستان. وقتی که شما میرید دیگه ما میریم خونه دیگه هی میشینیم همون داستان شما رو میاریم. ببین اینطور آمدن، اینطور گاندو نگاه کردن. باشه مهربانی انشالله شما پدا بیایات میگوره، ما انتظار نشده، ما سق باز خوشحال باشه. می چوک می جنین شما را گندن خوشحال بان انشالله دیگرندی پدا بیایاته. و من وقتی جن انشالله پدا بیاد شیرازه ما هم انشالله شما را زنگ زنم، هم تماس من انشالله شما را بگندتم. باز مهربانی واشین انشالله شما سفر پر واشین سفری باته. واشین خداحافظ و سلامتی واشین.